ویتامین دی از جمله فاکتورهایی هستش که برای سلامت استخوان‌ها و همچنین اندام‌های مهم بدن مثل ماهیچه‌ها، دندان‌ها و حتی سیستم ایمنی بدن نقش مهمی ایفا می‌کنه. تا انتهای ویدیو با من همراه باشید، راجع به علائم کمبود ویتامین دی و همچنین علت‌های به وجود اومدن اون خواهیم پرداخت. سلام، امیدوارم که حالتون خیلی خوب باشه. به هلت سنتر خیلی خوش اومدین. اول از همه میریم سراغ علائم کمبود ویتامین دی. ببینید دوستان، زمانی که شما کمبود ویتامین دی داشته باشید، اولین علائمی که به سراغ شما میاد درد مفاصل، درد پا، درد ماهیچه هستش، درد استخوان هستش. اول از همه این میاد به سراغ شما، یه هشداری به شما میده. مورد بعدی سردرد و سرگیجه هستش. چرا؟ چون زمانی که شما کمبود ویتامین دی داشته باشید، سطح فشار خونتون افزایش پیدا میکنه و موجب سردرد و سرگیجه میشن. حالا شما فکر کنید کسایی که فشار خون بالایی دارن کمبود ویتامین دی داشته باشن. فشار خون بالا در حالت عادی که دچار سرگیجه آدم میشه. حالا فکر کنید ویتامین دی هم کم داشته باشید، دیگه واقعا واویلا میشه. مورد سوم عفونت‌های مکرر هست. همونطور که گفتیم ویتامین دی به طور مستقیم با سیستم ایمنی بدن ما در ارتباط هستش. زمانی که سطح ویتامین دی بیاد پایین، سیستم ایمنی ما میاد پایین که به اصطلاح میگن به عنوان مثال طرف ضعیف شده و این درسته. بدن وقتی تضعیف میشه در مبارزه با ویروس ها، باکتری ها و عفونت ها نمیتونه مقابله بکنه و همین موجب میشه که فرد همش سرما بخوره، همش آنفولانزا بگیره، مریض بشه. پس سطح ویتامین دی اگه بالا باشه، سیستم ایمنی هم بالا هستش و بدن ما در مبارزه با بیماری ها خیلی قوی خواهد بود. کمبود ویتامین دی مشکلات گوارشی به وجود میاره. چرا؟ چون زمانی که شما بیماری التهاب روده‌ای داشته باشید یا اینکه ناراحتی معده داشته باشید، سوزش معده داشته باشید، زمانی که کمبود ویتامین دی داشته باشید، این کمبود باعث میشه که سرعتی که غذایی که میخورید باید هضم بشه، اون سرعت کاهش پیدا میکنه و تو روند هضمتون مشکل به وجود میاره. همین باعث میشه که شما به انواع و اقسام مشکلات گوارشی مبتلا بشید. احساس افسردگی، ناراحتی بیش از حد، احساس پوچی و ناامیدی و حتی تعریق بیش از حد میتونن نشونه‌های بارز کمبود ویتامین دی باشه. یکم راجع به تعریق بیش از حد صحبت کنم. ببینید دوستان، زمانی که یک فردی نه ورزش کرده باشه، نه تو محیطی گرم بوده باشه، در حالت عادی همینطور عرق کنه، تعریق شدید داشته باشه، اینا همه از عوامل و علائم کمبود ویتامین دی هستش. شاید برای خیلیاتون سوال باشه که آیا کمبود ویتامین دی میتونه موجب ریزش مو بشه؟ در جواب این سوال باید بگیم بله، کمبود ویتامین دی به طور مستقیم با ریزش موی شما در ارتباطه. چرا؟ چون زمانی که کمبود ویتامین دی داشته باشید، اون مواد معدنی، مواد مغذی که باید به فولیکول‌های موتون برسه تا رشد کنه نمیرسه. بنابراین یکی از عوامل ریزش مو هستش. یه نکته هم اینجا اضافه کنم، یکی از سلاح‌های قوی برای جنگ با ریزش مو نرمال بودن سطح ویتامین دی و سی هستش. در حالت کلی ما ویتامین دی اصلی خودمون رو از طریق نور خورشید دریافت می‌کنیم. دو دسته افراد هستند که نسبت به سایر افراد در معرض کمبود ویتامین دی بیشتری هستند. اولی افرادی هستند که با پوشش کامل و حجاب کامل در معرض آفتاب قرار میگیرن و نمیذارن که آفتاب به پوستشون برخوردی داشته باشه. مورد دوم افرادی هستند که پوست‌های تیره‌ای دارن. در حالت کلی افرادی که پوست‌های روشن دارن به نسبت افرادی که پوست‌های تیره دارن چندین برابر بهتر میتونن تابش و نور خورشید رو دریافت کنن، همچنین ویتامین دی بهتری هم دریافت کنن. کمبود ویتامین دی از دو تا عامل سررشته میگیره. عامل اول این هستش که شما
به طور کافی و مناسب در معرض نور آفتاب قرار نمیگیرید و غذاهایی که حاوی ویتامین دی هستن رو مصرف نمی‌کنید. مورد دوم، افرادی هستن که مورد اول رو رعایت میکنن اما بدنشون به خوبی ویتامین دی رو جذب یا استفاده نمیکنه. اینها دو تا عامل اصلی کمبود ویتامین دی در بدن افراد هست. حالا در کنار اون عوامل محیطی و بیولوژیکی هستش که مثل بالا رفتن سن، مثل جراحی، مثل کاهش وزن، قرار گرفتن تو شرایط خاص، خوردن داروهای خاص هستش که میتونه باعث کمبود ویتامین دی بشه. اما جدا از اینها اون دو تا عامل اصلی ویتامین دی که بهتون گفتم، کمبود ویتامین دی، همون دوتایی بوده که بهتون گفتم. ماهی سالمون، روغن کبد ماهی، تخم مرغ مخصوصا زرده تخم مرغ، قارچ، پنیر، ماهی قزلالا، جگر گاو و شیرهای غنی شده با ویتامین دی، تمامی اینها موادی هستن که دارای ویتامین دی هستن و شما حتما باید اینها رو در برنامه غذاییتون، در رژیم غذاییتون جا بدید. در آخرم باید بهتون بگم که مهمترین و اصلی ترین فاکتور برای دریافت ویتامین دی همین نور خورشید هستش. حالا در کنار اون یه سری غذاها، مخصوصا غذاهایی که من نام بردم، رو استفاده کنید. مدام سطح ویتامین دی تون رو چک بکنید، یعنی در آزمایش هایی که میرید ویتامین دی رو حتما چک بکنید سطحش رو، چون خیلی عواقب جبران ناپذیری میتونه براتون به وجود بیاره. ممنون از اینکه تا انتهای ویدیو با من همراه بودید. امیدوارم که مطالب براتون مفید بوده باشه. از من حمایت کنید، لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. تو قسمت کامنت ها هر موضوعی که براتون سواله یا خواستید راجبش بیشتر بدونید برام بنویسید. حتما براتون ویدیو کامل ضبط میکنم و به اشتراک میذارم. تا یک ویدیو دیگه، خدا نگهدار.